سلام و عرض احترام. میلاد رضایی هستم و اینجا کانال ایران شهر خورشیده. امروز با یک تحلیل بسیار استراتژیک و مهم در خدمت شما عزیزان هستیم. بدون تعارف قرار به سراغ یکی از پیچیده‌ترین و مهمترین سناریوهای ژئوپلیتیکی دنیای غرب در مقطع فعلی بریم. سناریویی برای منطقه شمال غربی ایران، یا بهتر بگم منطقه قفقاز. سناریویی که میشه اون رو نسخه دوم اوکراین برای ایران دونست. البته اوکراینی که این بار دو هدف اصلی داره: ایران و روسیه. این پروژه‌ایه که به نظر میرسه با حمله ترکیه و آذربایجان به ارمنستان شروع میشه و غرب اون رو به عنوان نقطه شروع یک جنگ ترکیبی جدید درست در حیات خلوت ایران طراحی کرده. چرا قفقاز؟ چرا حالا؟ برای جواب به این سوال باید برگردیم به گذشته، به زمانی که آمریکا بعد از سال 2014 مطمئن شد که سوریه در محور مقاومت باقی میمونه و با کاهش نفوذ آمریکا در منطقه، پروژه انتقال قدرت و ثروت به محور شرق سرعت میگیره. اینجا بود که طرحی ریخته شد تا سه رأس اصلی قدرت در محور شرق، یعنی رأس نظامی روسیه، رأس اقتصادی چین و رأس ژئوپلیتیکی یعنی ایران، با دشمنان نیابتی تضعیف بشن تا دنیا وارد فاز نهایی انتقال قدرت یا همون دوره جنگ‌های جهانی نشه. اما این طرحشون شکست خورد و بعد از 7 اکتبر دیگه مطمئن شدن که دنیا داره وارد دوره جنگ‌های منطقه‌ای و بعد هم جهانی میشه. طرح کاملا روشن بود: قدرت‌هایی که هنوز در پیله خودشون هستن باید قبل از اینکه بتونن پروانه بشن در همون پیله نابود یا به ضعیف‌ترین حالت ممکن برسن. کل هژمون غرب با تمام امکاناتش وارد عمل شد و بعد از شهادت آیت الله رئیسی فاز دوم این نقشه اجرایی شد. فازی که تا حمله اخیر به ایران ادامه پیدا کرد. انتظارشون این بود که مدلی شبیه به سناریوی نابودی ساختار حزب الله لبنان در ایران هم فعال بشه. یعنی اول حلقه فرماندهان نزدیک به رهبری هدف قرار بگیرن و بعد خود رهبر ایران حذف بشه. اینطوری ایران وارد یک فاز بازسازی طولانی مدت میشد و هژمون غرب فرصت پیدا میکرد که به سراغ روسیه و چین بره. به خصوص که اگه منابع انرژی چین یعنی ایران و روسیه به شدت درگیر بشن، چین هم نمیتونه با تمام توانش وارد میدون بشه. اما اینجا هم با بازیابی سریع ساختار قدرت در ایران، اون هم در کمتر از 24 ساعت و پاسخ سنگینی که داده شد، مشخص شد که این طرح هم قابلیت اجرایی نداره. و حالا اونها به سراغ آخرین مرحله تهاجم منطقه‌ای خودشون پیش از آغاز جنگ‌های جهانی رفتن. این مرحله در واقع ایجاد یک آشوب گسترده منطقه‌ایه که در اون متحدان اصلی آمریکا برای بقای خود آمریکا فدا میشن. به عبارت دیگه، ورود ناتو به جنگ. برای این کار نیاز دارن کاری کنن که ناتو به طور مستقیم با ایران و روسیه درگیر بشه. اما نه فقط در یک جبهه، بلکه در چند جبهه. چون طرح قبلیشون برای درگیری تک به تک شکست خورده بود. اما پاسخ ایران به اسرائیل نشون داد که کشورهای عضو ناتو اگه مستقیم درگیر بشن، باید هزینه بسیار سنگینی بپردازن. به همین دلیل اعضای ناتو رو دسته‌بندی کردند و در مرحله اول قرار ترکیه و چند کشور اروپای شرقی و منطقه قفقاز وارد یک جبهه مشترک علیه ایران و روسیه بشن. حالا میخوان از طریق ترکیه یک جبهه مشترک نیابتی رو در خط اتصال غرب دریای مازندران باز کنن و بهترین جا برای این کار قفقاز جنوبیه. قفقاز جنوبی محل تلاقی سه تمدن بزرگه: 1. تمدن ایرانی شیعی، 2. تمدن ارتدوکسی روسیه، 3. و تمدن سکولار غرب که با رنگ و لعاب پانتورکیسم و صهیونیسم آمیخته شده. این منطقه از نظر جغرافیایی مثل یک پل بین خاورمیانه، اروپا و آسیای میانه عمل میکنه. اگه غرب بتونه این پل رو تصرف کنه، هم مسیر ترانزیت ایران و روسیه رو میبنده و هم توازن منطقه رو به کلی به هم میزنه.
پس از شکست راهبردی اسرائیل در جنگ غزه و ناتوانی آمریکا در مهار ایران از جبهه‌های شرقی و غربی، حالا تمرکز به سمت شمال غرب ایران یعنی قفقاز تغییر کرده. و اما جرقه شروع این جبهه مشترک، حمله به ارمنستان. غرب دنبال یک بهانه یا محرک برای شروع پروژه‌اش در قفقاز و اون بهانه چیزی نیست جز شعله‌ور کردن آتش جنگ ترکیه و آذربایجان با ارمنستان. بهترین بهانه در ظاهر احیای دالون زنگزور هست. یک دالون استراتژیک که باکو رو به نخجوان و ترکیه وصل میکنه. تصرف این دالون یعنی پایان نفوذ روسیه و ایران در قفقاز و تسلط کامل ناتو بر مسیرهای حیاتی منطقه. تا پیش از این ایران بارها اعلام کرده بود که اجازه تغییر مرزهاش رو نمیده. اما با درگیر شدن ایران و اسرائیل یک فرصت طلایی برای غرب فراهم شده تا این اتفاق رقم بخوره. ترکیه و باکو با حمایت اسرائیل و ناتو عملاً دارند برای یک حمله برق‌آسا آماده میشن. حمله‌ای که میتونه کل نظم مرزی قفقاز رو به هم بریزه. در این مسیر ارمنستان فقط یک بهانه است. هدف اصلی ایران و روسیه هستند. اونها به دنبال ایجاد اسرائیل دوم در قفقاز هستند. یادتون باشه در زمان درگیری‌های ایران و اسرائیل بعضی از مقامات اسرائیلی رسما اعلام کردند که اسرائیل داره کاری رو برای بقای هژمون غرب در منطقه انجام میده که خود غربی‌ها باید انجام میدادن. به قول خودشون اسرائیل داره دستهاش رو کثیف میکنه و غربی‌ها باید ممنونش باشن. دقیقاً همین ایده در هژمون غرب برای منطقه قفقاز هم در نظر گرفته شده. اینکه بتونن یک بار دیگه یک اسرائیل دیگر رو از دل حمله به ارمنستان در باکو ایجاد کنن. پشت پرده این پروژه فقط اهداف ژئوپلیتیکی نیست. یک پروژه تمدنی و ایدئولوژیک هم در جریانه. اسرائیل به کمک لابی‌های ماسونی و با حمایت مالی یهودیان صهیونیست در حال تلاشه تا یک شاخه جدید از خودش رو در قفقاز ایجاد کنه. این شاخه جدید نه لزوماً به نام اسرائیل، بلکه در عمل با ساختار اون کاملاً هم راستا خواهد بود. اسکان یهودیان و نیروهای شبه نظامی در باکو، قبرس، کرت و جزایر دریای اژه. ساخت کیبوتس‌های مدرن در حاشیه مرزهای شمال غرب ایران و تلفیق یک جریان ضد دین رسانه‌ای جدید با صهیونیسم افراطی و پانتورکیسم در یک قالب نو. و هدف چیه؟ تشکیل یک اسرائیل بدون نام که نه تنها مرزهای ایران رو تهدید کنه، بلکه روسیه رو هم از جنوب درگیر خودش کنه. باید این سوال رو از خودمون بپرسیم. ترکیه در این بازی ابزار یا یک قربانی؟ نقش ترکیه در این پروژه پیچیده و دوگانه است. اردوغان سعی داره با اهرم قومگرایی ترکی و معرفی پروژه خیالی جهان ترک موقعیت منطقه‌ای خودش رو تقویت کنه. اما اون چه در عمل داره اتفاق میفته چیزی فراتر از ایناست. یک، غرب داره از ترکیه به عنوان اسب تروای خودش استفاده میکنه. دو، اسرائیل از طریق صنایع نظامی، اطلاعاتی و مالی به باکو و آنکارا نفوذ کرده. سه، و ناتو زیرساخت‌های نظامی ترکیه رو به صورت نامرئی مدیریت میکنه. ترکیه داره در مسیری حرکت میکنه که ممکنه در پایان خودش قربانی پروژه‌ای بشه که از اول هم قرار نبود به نفع اون تموم بشه. فراموش نکنید که ایران به عنوان قلب محور مقاومت و روسیه به عنوان رقیب دیرینه ناتو در اوراسیا هر دو دشمن راهبردی غرب به حساب میان و قفقاز بهترین محل برای ضربه زدن همزمان به این دو بازیگره. برای ایران باز شدن یک جبهه جدید در شمال غرب، تحریک اقلیت‌های قومی، ایجاد ناامنی در مسیرهای ترانزیتیش و ده‌ها ضرر دیگه در نظر گرفته شده. برای روسیه هم
درگیر شدن در دو جبهه یعنی اوکراین در غرب و ارمنستان در جنوب به همراه تضعیف جایگاه نظامیش در قفقاز همگی نشون میده که استارت اون پروژه اصلی یعنی جنگ آخرالزمانی از قفقاز و با حمله به ارمنستان زده میشه. پروژه اوکراین قفقاز به مراتب پیچیده‌تر و چند لایه‌تر از پروژه‌های قبلی هژمون غرب برای مقابله با محور شرق در اروپا است. این بار ما نه فقط با جغرافیا بلکه با تاریخ، مذهب، قومیت و ایدئولوژی طرف هستیم. یادتون باشه که در یک تحلیل خیلی مهم دیگه درباره جانمایی یک پایگاه جدید آمریکایی در بندر ینبوع عربستان و آغاز دکترین جنگ صلیبی صحبت کردم. پیشنهاد میکنم حتما اون تحلیل رو هم ببینید. غرب و اسرائیل میخوان با ایجاد یک هسته صهیونیستی در شمال غرب ایران هم روسیه رو مهار کنن و هم ایران رو درگیر یک جنگ فرسایشی منطقه‌ای کنن. تروریست‌های آموزش دیده بیکار در سوریه هم به جای اینکه به جان هم بیفتن و برای اسرائیل دردسر درست کنن، به سمت مرزهای ایران سرازیر میشن. اگه این پروژه موفق بشه، نظم ژئوپلیتیکی منطقه برای دهه‌ها تغییر میکنه و حتی ممکنه شاهد شکست محور شرق باشیم. راه نجات چیه؟ اتحاد استراتژیک تهران، مسکو و پکن و مهمتر از اون اینه که در داخل ایران درک درستی از اونچه در پشت پرده در حال وقوع پیدا کنیم. باید یادآوری کنم که سالها سازمان‌های اطلاعاتی غربی به همراه لابی باکو سعی کردند تا توجه مردم و مقامات ایران رو از باکو منحرف کنند. سعی کردند به ما بقبولونن که باکو فقط یک منطقه کوچیک و بیمار در دست علیف هست که کار خاصی نمیتونه انجام بده و ما هم برای حفظ امنیت منطقه و برای اینکه نشون بدیم ایران یک کشور صلح طلبه، چشمامون رو روی شرارت‌های باکو بستیم. اما در حمله اخیر اسرائیل و آمریکا به ایران دیدیم که چطور جنگنده‌ها و پهپادهای دشمن از آسمان باکو وارد دریای مازندران شدند و به کشور حمله کردند. در انتها باز هم مثل تحلیل قبلی تأکید می‌کنم که این مطلب فقط نوک کوه یخ و شروع یک مبحث بسیار پیچیده است که به دلایل امنیتی نمیشه بیشتر از این به صورت گسترده بهش پرداخت. خیلی ممنونم که تا اینجا با من همراه بودید. امیدوارم این تحلیل براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. حتما کانال رو به دوستانتون هم معرفی کنید و با حمایتتون به رشد کانال کمک کنید. تا تحلیل بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. یا علی، خدا نگهدار.